سلام بچه ها، امیدوارم حالتون خوب باشه. این بار اومدیم تا با همدیگه جیب لای درز رو یاد بگیریم. اول از همه از آستین یا حالا از زیر بغل از هر جایی که هست رو شما چرخ میکنید. قسمتی که قرار جیب بهش وصل بشه رو آزاد میذارید، یعنی اون قسمت رو چرخ نمی کنید. ولی حواستون باشه بالا و پایین کارتون رو حتما سرقایمی کنید. یعنی چی؟ یعنی محکم 2 تا 3 مرتبه روش رو چرخ کنید. بعد از اینکه کارتون چرخ شد، قشنگ برید درز رو باز کنید و بینش رو اتو بزنید. قشنگ درز از وسط باید باز بشه. ببینید به این صورت بالا و پایین کار رو باز گذاشتیم، جیبمون رو برش زدیم و یه دقت دیگه هم اینجا احتیاجه که حتما روی کار باید بیفته به داخل جیب تا دوختمون از رو درست در بیاد. الان نگاه کنید، این لبه کارمون، لبه درزمون، میام کیسه جیب رو میذارم و تا انتها سنجاق میذارم و محلش رو فیکس میکنم. دقیقاً از محلی که دوخت ما از بالا و پایین تموم شده باید دوخت بخوره توی این قسمت. این قسمت رو چرخ میکنیم و کار رو برمیگردونیم به اون یکی لبه، اون یکی کیسه جیب رو وصل میکنیم. دقت کنید که از بالا و پایین کیسه های جیب دقیقاً رو به روی همدیگه قرار بگیره، بالا و پایین نشه. بعد از این که کارمون رو سنجاق زدیم، میریم میندازیم زیر چرخ. کجا رو چرخ میکنیم؟ دقیقاً همون لبه‌ای که اتو خورده. ببینید کار الان از داخل به این صورت میشه. 2 تا کیسه های جیب رو بعد روی هم میذاریم و دور تا دورش رو چرخ میکنیم. خب اینجا باید دقت کنیم که کیسه جیب فقط به یک طرف دوخته بشه و اصلا لا نگیره. دقیقاً از ابتدای کارمون چرخ میکنیم تا پایین کار. حتما هم سرقایمی میکنید کار رو که باز نشه از هم دیگه. خب حالا یه طرف دوخته شد، کار رو برمیگردونم تا اون یکی قسمت رو هم چرخ کنم. دو طرف کیسه جیب رو که دوختیم به این صورت میام کار رو 2 مرتبه کیسه ها رو روی هم میذارم. از همون قسمتی که دوخت رو شروع کردیم شروع میکنیم وصل کردن 2 تا کیسه جیب به هم دیگه. بعد از اینکه کیسه جیب رو هم به هم دیگه وصل کردیم، حالا یا سردوز کنید کارتون رو یا از داخل نوار اوریب بهش بدوزید تا جیب تمیزی داشته باشی. خب بچه ها، دوخت جیبمون اینجا تموم شد. امیدوارم ازش استفاده کنید. منتظر حمایتاتون هستم.